خب در این جلسه می‌خوایم به بحث ابزار مودیفای بپردازیم. پس از اینکه خب رسم خط رو یاد گرفتیم، ما باید ابزارهای ویرایشی خط رو یاد بگیریم. حالا علاوه بر اینکه ما میتونیم خطوط رو با این داستان ویرایش بکنیم، خب در زمینه‌های دیگری تو بحث مدل سازی و حتی توی ترسیم‌هایی مثل دیوار و چیزهایی از این قبیل هم برای ما کاربرد داره. من از دیوار شروع می‌کنم. قبلا دیوارهای اینجا من رسم کردم. حالا چیز خاصی نیستش فعلا. من برای اینکه بتونیم ابزارهای مودیفای رو ببینیم چی کار میکنن، اینها رو میخواهیم ویرایش داشته باشیم. ابتدا اینکه اولین ابزاری که ما در قسمت تب مودیفای میبینیم بحث الاین هستش. من اگر بخوایم این دیوارها رو به این دیواری که به صورت عمودی ترسیم شده برسونم، یک کاری هستش که من بتونم این هندل دیوار رو بگیرم و تا دیوار رو نظر بکشم که بهش متصل بشه. خب دونه دونه این کارو میتونم انجام بدم و ممکنه خب در ترسیمم یه مقدار خطا توی ترسیم داشته باشم. راه حلش اینه که من روی دیوار کلیک میکنم و میام گزینه الاین رو میزنم یا AL رو انتخاب میکنم که خاطی این اصطلاحاً دستور هستش. خب ما اینجا دو تا گزینه داریم وقتی فعال میشه. یکی بحث مولتیپل الاین هست، یکی بحث لاک هست. در حالت عادی وقتی اینا فعال نباشن چجوری هست؟ من ابتدا دیواری که قرار بشه الاین بشن رو انتخاب میکنم و بعد روی دیوار روی اون جایی که قرار الاین اتفاق بیفته میزنم. خب الان اگه دیوار دوم میخوام انتخاب بکنم و همین الاین رو مجددا انجام بدم، مجدد باید روی دیوار مرجع انتخاب کنم و روی دیوار دوم به عنوان دیواری که قرار بهش برسه انتخاب میکنم. این حالت الاین شدن هست. یا اینکه من کنترل زد میزنم. فرض کنید من یک دیواری اینجا دارم و میخواهم این رو با این لبه دیوار الاین بکنم. خب من یکم فاصله میدم که بهش متصل نشه. من الاین رو مجدد انتخاب میکنم، روی این لبه دیوار کلیک میکنم و روی لبه داخلی کلیک میکنم. اگر بخوام لبه بیرونی باشه، خب مجدد روی الاین کلیک میکنم و روی لبه بیرونی کلیک میکنم و دقیقاً موازی میشه با این بخش سکشن و برش دیوار من. خب آپشن دیگری که تو این الاین هست گزینه مولتیپل الاین هست. من اگر این رو انتخاب بکنم فقط کافی یک بار روی دیوار مرجع بزنم و دیوارهای دیگر رو پشت سر هم انتخاب بکنم و خب این کار منو سریعتر میکنه اگه من چندین تا الاین پشت سر هم میخوام داشته باشم. من کنترل زد میزنم و گزینه دومش که بحث لاک هست، من دوباره روی مودیفای الاین این سری روی لاک هم انتخاب میکنم. من روی دیوار مرجع میزنم و دیوارهای دیگری که میخوام انجام بدم اتفاق میفته. یک به من هشداری میده، میگه که شما این الاینی که دارید انجام میدید داره بحث قفل شدن رو هم روش اتفاق میفته. من چون دیوار به صورت عادی وقتی جوین میشه قفل میشه، خب این پیام خطا رو بر من صادر میکنه. اگر که من بیام یک دیواری رو جای دیگه ترسیم بکنم، فرض کنید اینجا میذارم و اتصالی هم نخواهد داشت باشه، من دوباره از گزینه الاین استفاده کنم و فرض کنید این رو میخوام با این الاین کنم و قفلم فعال هست. خب این کار اتفاق میفته، جوینی اتفاق نمیفته بین این دیوار و دیوار بالایی، اصطلاحا هم اتصال پیدا نمی‌کنم، ولی از لحاظ خط الاین شده و همتراز شده به هم دیگه قفل میشن. به چه شکلی؟ به شکلی که اگر من این دیوار رو جابجا بکنم، این دیواری که باش الاین شده چون قفل شده جابجا میشه. من حتی اگر بیام مثلا به این شکل، حالا من این قفل از اینجا بازش کنم و من فرض کنم من اینجوری جابجا بکنم، میبینید که حالا ریموت کانستنت چون به هم متصل شدن، من مثلا فرض کنید به اینجا جابجا بکنم، این دیوار هم در حال جابجا شدن هست به صورت الاین و قفل شده. خب موضوع دیگه در خصوص الاین هست اینه که اگر من دیواری چند لایه داشته باشم، فرض کنید من دیوارهای لایه‌ای رو بیارم، اینا دیوارهایی هستن که چند لایه هستن. حالت نمایش رو خودم راحت فاین میذارم که دیوارهای من دیده بشه و یک دیوار دیگه از همین مدل رسم میکنم. خب من اینجا کلیک راست میکنم و کرییت سیمبل رو انتخاب میکنم و مثلا در اینجا رسمش میکنم. خب اگر من اینجا الان دوباره گزینه الاین رو بزنم، اینجا یک گزینه‌هایی به نام فیس آف کور، وال سنتر لاین، وال فیس و چیزهایی از این قبیل داره. من اگر روی وال سنتر لاین بزنم، دقت بکنید این دفعه صفحه های و اون اصطلاحاً فیس های وال و دیوار برای من قابل انتخاب نیستش و فقط مرکز این دیوار هست که برای من قابل انتخابه، که اگه من بزنم با مرکز دیوار دیگر اینو با هم دیگه الاین میکنه. و اگر من حالا کنترل زد بزنم، این سری بزنم به عنوان وال فیس
روی این دفعه صفحه دیوار میتونم انتخاب داشته باشم. جدا از اینکه من مرکز دیوار میتونم انتخاب داشته باشم، صفحه های بیرونی و داخلی دیوار میتونم انتخاب داشته باشم و حالا با قسمت های مختلفی از دیوار میتونم این الاین رو انجام بدم. و حتی اگر من بیام قسمت کور اصطلاحاً سنتر آف کور میاد، اون جایی که به عنوان کور دیوار در نظر گرفته شده. حالا ما بعداً تو تنظیم دیوار خواهیم دید شما میتونید یک بخش از دیوار به عنوان دیوار استراکچر در نظر بگیرید و اونجا کور محسوب میشه، اونجا رو به عنوان مرکز دیوار در نظر میگیره و بعد ما میتونیم حالا با کور دیوار دیگر خودمون الاین رو انجام بدیم. البته این کار کاملا با خطا هم قابل انجام هست. من الان اینجا یک خطی اینجا میکشم، حتی مثلا به صورت مورب و روی الاین میرم اینجا میگم این رو با این الاین کنم و میبینید کاملا چرخوندش و با این کاملا الاینش کرد. فرقی توی این داستان نداره. اما ابزار بعدی ابزار آفست هستش. برای ابزار آفست من الان یک 4 دیواری اینجا رسم میکنم و بذارین رو حالت دیوار ساده معمولی هم بذارم. خب فرض کنید من میخوام کل این دیوار رو به اندازه 20 سانت دوباره از خودش تکثیر کنم و آفست ازش بگیرم. هم میتونم تکثیر کنم، هم میتونم صرفا یه آفست 20 سانتی ازش بگیرم که یه فاصله بگیره و به داخل یا بیرون ترسیمش بکنه. خب من یه مقداری اینو از بقیه فاصله بدم که مشکلی بر نخوره. خب میام تو قسمت مودیفای آفست. خب اینجا آفست انتخاب میکنیم، هم حالت گرافیکال به صورت تصویری هم به صورت عددی ما میتونیم کار داشته باشیم. تیک گزینه کپی الان فعال هست. اگه من روی دیوار بیام، اگه پایین لبه قسمت لبه پایینی دیوار بیام به سمت داخل و اگر لبه بالا بیارم به سمت بیرون آفست میکنه. چون کپی فعاله داره بر من عمل کپی رو انجام بده. کنترل زد میزنم. اگر من گزینه کپی رو بردارم، این آفست بدون کپی 20 ثانیه رو هول میده به سمت بیرون. و نکته که وجود داره اینه که من اگر بخوام تمام دیوارا رو انجام بدم نیازی نیست من بیام دونه دونه این کار رو انجام بدم. فقط کفایت میکنه که من روی دیوار مد نظر بیام، کلید تب رو یک بار کلیک کنم و روی موس بزنم. حالا میبینید کل دیوارها یک آفست، حالا اینجا 1 متری هستش، یک آفست 1 متری اتفاق افتاد و حتی به سمت داخل دوباره تب رو میزنم و 1 متر به سمت داخل میاد. اگرم بخوام کپی کنم هم همین داستان هست. من کافیه برم اینجا تب رو بزنم، یک آفست 1 متری از اون دیوارها و یا خطوطی که من دارم برای من انجام بده. فرقی نمیکنه بین خطوط و دیوار. اینجا هم میتونم همین کار رو من اینجا انجام بدم. خب این از گزینه آفست. اما ما یک گزینه دیگه داریم به نام میرور. دو حالت هست. یک حالت هستش که میاد میگه که پیک کن یک خط مرجعی رو برای من برای میرور کردن. یک حالت هم میگه دراو کن، یعنی برای من بکش اون خط مرجعی که میخوام من میرور رو انجام بدم. خب میرور هم میتونه کپی باشه و هم میتونه جابجایی باشه. فرض کنم من میخوام این دیوار رو به نسبت به این دیوار میرور کنم. من روی گزینه میرور میزنم. خب ابتدا من دیوار انتخاب میکنم، روی گزینه میرور میزنم و اون خط مرجعی من که قرار نسبت به اون میرور انجام بشه و عمل کپی هم اینجا انجام میشه انتخاب میکنم و میبینید دقیقاً این میرور اتفاق میفته. اگر که حالا من اینا رو عمومی سری مورب رسمش میکنم که نیو کانستلیشن بردارم، اینجا من الان مجدد انتخاب میکنم و حالت میرور رو انتخاب میکنم و اینجا میبینید دقیقاً برعکس این میرور اتفاق میفته. اگر که در حالت انتخاب باشه و کپی رو من بردارم، میرور اتفاق میفته بدون که کپی از اون انجام بده. اما اگه فرض کنید من این خط مرجع رو نداشتم و میخوام الان میرور رو انجام بدم، کفایت میکنه که بیان رو حالت میرور دراو و اینجا کلیک میکنید و میگه شما یه جای رسم بکنید. میتونه حالا مستقیم باشه، میتونه من دوباره میرور بزنم، اصلا من به صورت مورب اینو ترسیم میکنم و یا هر شکلی که و هر زاویه‌ای که مد نظر خودم هست این عمل میرور به صورت خطی به صورت ترسیم خط اتفاق میفته. از ابزارهای دیگری که در بخش مودیفای هست بحث اسپلیت هست. ما دو مدل اسپلیت داریم. یک مدل اسپلیت که شما میخواهید فرض کنید برشی که میخواهید حالا روی دیوار انجام بدید، میاد روی دیوار قرار میگیرید. اینجا اگه تیک دیلیت اینر سگمنت فعال باشه، من وقتی این یک نقطه رو کلیک میکنم و برش میدم و نقطه دوم کلیک میکنم، بین این دوتا حالا دیوار یا پاره خط
من عملا یک حذف شدگی ایجاد میکنم من و اون خط یا دیوار رو برای من پاک میکنه. اگر این دکمه فعال نباشه، من هر تعدادی که من قطع میکنم اینها به صورت دیوارهای منفرد یا خطوط منفرد قطع میشن و دیگه اون چیز میانی، اون خطوط برش میانی دیگه قطع نمیشن. خب الان اینجا میبینید من چندین تا خط قطع شده از همدیگه دارم و کاملا به همدیگه متصل. اما یک گزینه دیگری داره به نام split with gap که وقتی که یک نقطه ای را قطع میکنه، یک گپی، یک فاصله ای هم وسطش قرار میده. این عدد یه عدد محدودی هم هست، شما هر عددی رو نمیتونید بذارید. الان نگاه کنید، من عدد 1 رو که قرار میدم میگه شما محدود هستید بین 16,000 تا عدد 0.3 خورده ای، که خب من اینجا الان میذارم روی عدد فرض کنید 1/10. من روی 1/10 که 10 سانتی متر میشه و یک جایی رو من اینجا اسپلیت میکنم. وقتی اسپلیت میکنم بین دو نقطه گپ قرار میده و قفلشون هم میکنه. یعنی اگر من این دو دیوار رو با هم دیگه جابجا بکنم، دیوارها در این حال که جابجا میشن، این گپ هایی که بین این دو تا ثابت هست و دیوارها با هم دیگه هم جابجا میشن. اگر میخواید دیگه این اتفاق نیفته، کافیه این قفل‌ها رو من باز بکنم و دیوارها الان به صورت منفرد از هم دیگه به طور کامل جدا میشن. موضوع دیگر بحث موو هست که خب تو جلسات پیشینم داشتیم. من کافیه یکی از ابزارها رو انتخاب بکنم، روی موو کلیک کنم و اینجا عمل جابجایی رو انجام بدم. فقط نکته اینجا اینه که الان من وقتی روی موو میزنم، ببینید میتونم فقط بالا، پایین و چپ و راست جابجا کنم. میخوام به سمت اوریب، به سمت حالا زوایای غیر از 90 درجه جابجا کنم، نمیتونم این جابجایی انجام بدم و اون به خاطر تیک گزینه کانسترین هست. من اگه تیک رو بردارم، حالا میبینید میتونم به صورت اوریب هم این جابجایی رو انجام بدم. نکته قابل توجه تو بحث آپشن موو این هستش که شما میتونید کاملا به صورت عددی این جابجایی رو انجام بدید. یعنی شما بعد از اینکه روی گزینه موو زدید، یک عددی رو میذارید، مثلا 3 متر جابجا میکنه. ولی خب این آپشن رو به ما میده که ما تو جابجایی دقیق بتونیم یک المان یا فامیلی رو دقیقاً جابجا بکنیم. یه موضوع دیگه گزینه دیسجوین هستش. اینجا نگاه کنید، این دیوار الان به این دیوار اصطلاحاً جوین شده. وقتی من میخوام این رو موو بکنم و تیک دیسجوین رو بردارم، عملاً امکان موو شدن از و جدا شدن از این دیوار وجود نداره، بلکه طول دیوار اضافه میشه و افزایش پیدا میکنه. اگر من میخوام کنترل زد میزنم، میخوام این دیوار رو جابجا کنم و از این دیوار هم جدا بکنم، روی گزینه روی فامیلی مورد نظر انتخاب میکنم و گزینه دیسجوین میزنم. الان وقتی جابجاش بکنم، این دیوار از این دیوار جدا میشه و این جداسازی ازش اتفاق میفته. البته خب تو جاهای دیگه هم کاربرد داره. ممکنه شما بخواید مثلا فرض کنید یک دیوار از یک طبقه به یک طبقه دیگری ببرید که این گزینه دیسجوین اگر فعال نباشه، خب شما نمیتونید از یک طبقه به یک طبقه دیگر بروید. الان من اینجا روی موو اگر من دیسجوین بردارم، عملا میبینید که شما به طبقه دیگه امکان پذیر نیست جابجاتون، فقط تو همون طبقه میتونید دیوارتون رو جابجا بکنید. در خصوص گزینه کپی و گزینه اری که من اینها رو عمدن جا گذاشتم، جلسه بعد توضیح خواهم داد چون یه مقداری مفصل تر هستن. من به بقیه موارد می‌نویسم تا بعد برگردیم به بحث گزینه کپی و اری. خب ما بحث گردش داریم، روتیت کردن داریم. خب فرض کنید من الان میخوام این دیوار رو بچرخونم. خب به دو شکل میتونم بچرخونم. یک، اول اینکه بر اساس اون مرکز خود المان مورد نظر میتونم عمل چرخش رو انجام بدم. یک جا رو انتخاب میکنم و گزینه چرخش رو میذارم که میچرخه. این چرخش میتونه همزمان با کپی هم همراه بشه. یعنی من گزینه کپی رو انتخاب میکنم و الان میذارم فرض کنید 45 درجه. این عدد هم میتونم به صورت دستی هم بدم، عدد 45 و انتر. میچرخه و 45 درجه یک کپی هم ازش میگیره. موضوع دیگری که من میتونم کنترل زد میذارم، میتونم محل مرکز چرخش این المان رو هم تغییر بدم. به چه شکل؟ گزینه المان مورد نظر خودم انتخاب میکنم، روی روتیت میام اینجا، حالا من کپی رو برمیدارم، روی پلیس انتخاب میکنم. الان میگه یک جا رو انتخاب کن. میخوام مثلا بگم از این نقطه این چرخش انجام بشه، روی یک جایی از اون المان رو خودم انتخاب میکنم و الان چرخش خودم رو انجام میدم. اگر هم گزینه کپی من فعال باشه، خب من میتونم این چرخش رو همزمان یک کپی هم ازش بگم. یعنی روی پلیس میزنم، کپی هم میزنم، اینجا میزنم و
خب یه کپی هم انجام میدم. این تغییر پلیس به شکل دیگه هم امکان پذیر است. یعنی اگه شما روی این روتیت بزنید و اینو میخواید جابجا کنید، کافی بیاین این روی مرکز این نقطه که خودش میخواد جابجا کنید یک بار کلیک کنید. عمل پلیس الان برای شما به این شکل هم اتفاق میفته. یک نقطه رو انتخاب میکنید و حالا چرخش رو انجام میدید. یعنی من نقطه مرکزی این پلیس رو میتونم هم با کلیک کردن روی اینجا و هم با کلیک کردن روی پلیس تغییر و جابجا کنم. اما موضوع دیگه و نکته دیگری که در خصوص تب مودیفای بسیار حائز اهمیت است، بحث تریم کردن هستش. خب من گفتم که اگر بخوایم خطوط یا دیواری رو به هم برسونیم، یک راهش اینه که خب ما اینا رو به هم دیگه درگ کنیم و برسونیم به دیوار مورد نظر. راه حل دومش اینه که شما خب بیاین از ابزار تریم استفاده کنید و دو تا حالا خط یا دیوار رو به هم برسونید. من الان اینجا نگاه کنید، گزینه تریم رو میزنم، دیوار اول، دیوار دوم و این تریم اتفاق میفته. نکته، من اگر این تریم رو بزنم و این سری به جای اینکه من پایین این دیوار باشم بیام بالای دیوار، تریم از این سمت اتفاق میفته. پس خودتون باید مد نظرتون باشه که میخواین به کدوم سمت این تریم یا اصطلاح اون رسوندن دو تا خط یا دیوار رو انجام بدید. من این کار رو روی خطوط رو هم میتونم به راحتی انجام بدم و بقیه بخش‌ها رو از این قضیه حذف میکنم. اما دو حالت تریم دیگه هم داریم. یک حالت تریم که میاد بخشی از تریم رو انجام میده و اکستند میکنه. الان شما اینجا نگاه کنید، من روی این تریم میزنم و روی دیوار مرجع و دیوار که میخواد تریم اتفاق بیفته. خب این تریم اتفاق افتاد ولی قسمت بالایی رو حذف نکرد مثل تریم قبلی و فقط دیوار رو رسون به دیواری که من مد نظرم بود. تو خطوط هم همینطور. من اگر اینجا انتخاب بکنم دیوار رو از این ور به این ور میرسون، این قسمت حذف، یعنی دیوار اضافه شده رسونده به دیوار مرجع و بالا پایین دیوار کاری بهش نداشته و حذف نکرده. اما یه آپشن دیگه هم که توی تریم گذاشته تریم دسته‌ای هستش، تریم اکستند دسته‌ای. یعنی چی؟ یعنی که شما میتونید اگه چند تا خط دارید یا چند تا دیوار دارید، من دیوار یا خط مرجع رو انتخاب میکنم و یکی یکی روی دیوارها کلیک میکنم، یا حتی شما میتونید یکی از این انتخاب کنید و یک به حالت سلکت دست جمعی انتخاب کنید و این تریم به صورت دست جمعی اتفاق بیفته. من الان روی این دیوارم انجام میدم، میذارم روی این. بذارید من این دیوار رو قطع بکنم از دیوار مرجع، روی تریم دسته‌ای میزنم روی دیوار و روی همه اینها با هم دیگه انتخاب میکنم و همه دیوارها میرسن به دیوار مرجع. اما خب موارد دیگری هم که در این مودیفای هست بحث پین کردن و حذف کردن. حذف کردن که خب شما اگر روی دیوار یا هر المان انتخاب کنید و گزینه کلید دیلیت رو بزنید حذف میکنه. اگر اینجا انتخاب کنید و اینجا هم روی اینم بزنید همون عمل دیلیت انجام میشه. بحث پین کردن هم شما اگر یک المانی رو انتخاب بکنید، میخواد هر چیزی باشه، میخواد یک آبجکت باشه، دیوار، خط باشه و گزینه پین بزنید، اون آبجکت قفل میشه و دیگه عملا جابجا کردنش چه در محیط دو بعدی و چه در محیط سه بعدی امکان پذیر نیست، مگر اینکه اینجا روی آن پین بزنید یا من کنترل زد میزنم الان پین هستش، یا بیام اینجا اون آبجکت رو آن پین کنم که الان دوباره برای من قابل ویرایش و جابجایی هستش. گزینه بعدی گزینه اسکیل هستش. خب شما بعضی چیزها رو نمیتونید توی محیط رویت اینها رو اسکیل یا اصطلاحاً تغییر سایز بدید. چرا که خب بعضی از المان مثل المانی که الان من سلیکت کردم یک المان پارامتریک هست و در آپشن های خودش هستش که شما میتونید اون رو بزرگ یا کوچیک بکنید. الان اینجا نگاه کنید، من این میز رو دارم، من از اینجا میتونم سایز و اندازه هاشو شروع کنم تغییر دادن و بزرگ کردن، چون اینا در ابعاد مختلف به صورت افقی، عمودی و ارتفاع اینها خب کم و زیاد میشن. من اینجا یه عددی میذارم براش، میبینید خب این به صورت افقی خب اصطلاحاً کشیده تر شدش. اما ابزار موارد دیگه شما میتونید اینها رو اسکیل بکنید، جدای از اینکه میتونید رو بکشید و بزرگ کنید، اسکیل هم انجام بدید. الان نگاه کنید، من این دیوار رو انتخاب کردم، اینجا رو گزینه اسکیل میزنم. اسکیل گزینش اینجوری، حالا بیشتر به صورت گرافیکال هم استفاده میشه، میگه از مبدئی که میخواهد اصطلاحاً این بحث اسکیل انجام بشه دو نقطه رو انتخاب کن و بعد نسبت به اون بزرگ یا کوچیک بکن. من میتونم هم کوچیک کنم هم بزرگ کنم که الان وقتی من اینجوری میذارم میبینید که دیوار من نسبت به قبل بزرگتر شده. یا الان مثلا فرض کنید من میخوام این دیوار رو کوچیک‌تر بکنم، انتخاب میکنم، اسکیل میزنم، میگم از این مبدا
و به اینجا شروع کنه به کوچک کردن که خب البته روی ضخامت دیوار من تأثیری نداره و صرفا اندازه دیوار من کوچیک میکنه. بیشتر این اسکیل توی آبجکت هایی هستش که حالا ایمپورت میشن، مثلا آبجکت های این اسکیپی یا مثلا فرض کنید آبجکت هایی که از 3D Max به صورتی حالا ایمپورت شدن داخل خود رویت، ما از این بحث ابزار اسکیل میتونیم استفاده کنیم.